همش میگن چرا سر کار نمیری، چرا فلان کارو نمیکنی، چرا پول در نمیاد. داداش کار من چیز دیگه است. دلوکن همه جا رفتم خب برا کار، گفتن نمیتونی به خاطر تاتوها. گفتم مگه تتون با شما ها چی کار داشت؟ اینجا ایرانه باز بریم هممون بگاه. وقتی یه صدا رو میکشن انتظار دارن که مردم باشن پشت هم. دیگه نمیتونم فش بدم برکو کلت من یه معرفک زدم تو رپ فارس. حتی واسه شاشیدم باز پول بدم دور برم با سرعت نور برم تو جو رپ. پر درد سر شدم یه بعد پنجم هم شرامو نمیتونن درک کنن. بعد میگن که بد خونم همون بودم که صبح تا شب غرق غم بودم. توی شرق و غرب خوبم یه معمولم تو فاز جنگ بودم. حتی با هم خونم بیرم بودم دیدن منو تو جمع گرب کنن. وقتی رد میدم بس بقیه رپ رو جمع کنن برن زب کنن. چقدر وقتشه یه سبک دیگه خلق کنم پسر. دیگه نمیخورم قهوه نه دم به دم رو لبم سیگارت چه بد بسه. یاد گرفتم واسه رسیدم با سب کنم گذشته رو درس کنم. توی شهرم همه فن شدن دست تو دست میذارن سر منو خم کنن. ولی کیرگوزم تو رپ پیروزم تو جنگ. من یه دیوونم پسر